به نام و یاد خدا و با تقدیم سلام حضور همه ایتان. افغانستان یک زمان بیش از 400 هواپیمای جنگنده، ترانسپورتی و چرخبال داشت، اما اکنون حریم هوایی افغانستان توسط ناتو کنترل می شود و پرسش اساسی این است که آیا نیروهای هوایی افغانستان ظرفیت کنترل حریم فضایی افغانستان و دفاع از این حریم را دارد؟ به همین گونه در مورد تجهیز و اندازه قوت دفاعی نیروهای افغانستان نیز پرسش های وجود دارند. اما در حال حاضر که از یک سو مسئله خروج نیروهای بین المللی از افغانستان در سال 2014 مطرح است و از سوی دیگر نتیجه ظاهرا کمک ها و آموزش های 10 ساله خارجی ها به بخش هوایی اردوی ملی افغانستان چی بوده است؟ در این برنامه وضعیت نیروهای هوایی افغانستان را بررسی کرده ایم. در نخست با گزارش در مورد توانمندی ها و چالش ها در برابر نیروی هوایی افغانستان را تماشا خواهید کرد و به تعقیب آن گفتگوی ما را با معاون لویدرستیز اردوی ملی افغانستان در امور هوایی ببینید. با ما باشید در برنامه 2014. پایگاه نظامی نیروهای هوایی افغانستان. این یکی از 30 چرخبال میفته روسی است که در حال حاضر نیروهای هوایی کشور در اختیار دارد. قیمت این چرخبال 17 میلیون دلار آمریکایی است. اما تیپ های مختلف چرخبال های کشورهای عضو ناتو که از طراز این میدان میگذرند هر کدام بیش از 40 میلیون دلار قیمت دارند. نیروهای هوایی افغانستان در کل 54 چرخبال و هواپیمای ترانسپورتی در اختیار دارند. این چند هواپیمای تریمینی شامل هواپیماهای افغانستان است. اما آیا نیروهای هوایی افغانستان با امکانات موجود از سرحدات و حریم فضای کشور دفاع خواهند توانست؟ مو دفاع نشکوه. پت دفاعی سیستم چینی په ترانسپورت او کوفتر دفاع نشکره. د خارجی د حمله د دفتر د تعوی د راکت فقط سیستم دفاعی ده. اوس د مختاوی د ترانسپورت او کوفتر د نگانه که سړی فکر کوي وصف سره راست شو پیسده یا د اتیا پیسده نه دی موږ ته موکر شل پیسده بیوی اتیا پیسده موږ نه دی کوم اتیا شو نه بوم کمی ترانسپورت او کوفتر په جټی کوی زده و غو نشته ته و سیستم دفاعی خو هیڅ قطعی نشته. و اما در بخش ترانسپورت، در حال حاضر 11 فروند از دو تیپ این هواپیماها که C-27 نام دارد در اختیار نیروهای هوایی افغانستان گذاشته شده است. قرار است تا سال 2016 میلادی در مجموع 145 چرخبال و هواپیمای ترانسپورتی از سوی ایالات متحده آمریکا و ناتو در اختیار افغانستان قرار داده شود. در حالی که افغانستان دست کم به 260 بال هواپیمای مختلف نظامی و ترانسپورتی نیاز دارد که بخش عمده آن باید جنگنده های جت باشد. در غیر این صورت حتی فرمانده هوایی افغانستان اردوی کشور را ناقص می داند. بدون دی قوای هوایی نه دیموگ اردو ناقص ده. قوای هوایی ده چه دی سرحدات و تمامیت ارضی، استقلال و دشنه آسمان دفاع کرد. قوای هوایی ده چه دخمن ضعیفوی او ضربتی کتروی ضربه ورکوی او پیاده او تانک پس دوونه مخ کسی کسی پا جنگو ده مملکتین کدی او کسی پا جنگو ده دو امسایگان کدی. این هم هواپیماهای مجهز ناتو در خاک افغانستان. هزاران هواپیمای ناتو همین اکنون در افغانستان وجود دارد، کشوری که حریم فضایی آن در کنترل ناتو بوده و سوی این نیروها کنترل می شود. این هم جنگنده های F-16 آمریکایی که دولت افغانستان در پیمان راهبردی با آمریکا خواستار آن شده است. اما مقام های آمریکایی گفتند که حاضر نیستند این جنگنده ها را در اختیار افغان ها قرار دهند، زیرا به گفته آنها این جنگنده ها در یک ساعت پرواز بیش از 7000 دلار آمریکایی مصرف دارد و افغانستان توان نگهداری و پرداخت هزینه آنها را ندارد. این خیلی مشکل است که برای فعلا نیروهای افغان مجهز به جنگنده های هوایی شوند، چون نیروهای هوایی افغان تازه کار هستند و تازه با هواپیماها آشنایی پیدا می کنند. برای فعلا چیزی که تعیین شده همین برنامه است که شامل چرخبالها و هواپیماهای ترانسپورتی است. این چیزی است که افغانستان فعلا به آن نیاز دارد و این که در آینده پلان چی خواهد بود من نمی دانم و در صلاحیت من نیست. Up to people of much higher rank than myself. در حال حاضر دست کم 5 این چنین پایگاه نظامی آمریکایی در نقاط مختلف افغانستان موجود است.
وظایف عمده قوت‌های هوایی ناتو در افغانستان انجام عملیات‌های هوایی و رسانیدن مواد اکمالاتی نیروهای ناتو به نقاط مختلف کشور است. اینجا پایگاه نظامی بگرام روزانه شاهد صدها پرواز جنگنده‌های مختلف نظامی و هواپیماهای مختلف ترانسپورتی قوای ناتو است. بر بنیاد برخی از گزارش‌ها قرار است پس از پایان سال 2014 میلادی نیز نیروهای هوایی ناتو در افغانستان باقی بمانند. مقام‌های نظامی افغان معتقدند که در عدم حضور نیروهای هوایی ناتو در افغانستان، نیروهای امنیتی افغان به دلیل نبود امکانات قادر به دفاع از حریم فضایی کشور نمی‌باشند. ملیار صادق‌آزاد، تلویزیون 1، پایگاه نظامی بگرام.